من زاده شدم بر حسب خلقت پروردگار. ما همه مخلوق پروردگاریم. من چه چیزی به سرم خورد که چنان اعتماد به نفسی پیدا کردم که برچسب بزنم به روی دیگران که تو این پوینتت منفیه، این مضره، این آسیبزاست، این زشته، این ایراد داره، این مثبت. هر کسی رو تو هر شرایطی که میبینید اگه یک سری پوینت های منفی داره، یک سری پوینت های مثبت داره، باید پذیرشتون رو بالا ببرید. به عنوان موجودیت اون رو بپذیرید و اتفاقا احترام بذارید. خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. در این مجموعه ویدیوهای دوره قانون گلدون با همدیگه از طبیعت درسهایی رو میآموزیم تا باعث بشه زندگی خوشحالتر تو هم با آرامش و خوشبختی بیشتری رو تجربه بکنیم. این فصل کتاب زیبای قانون گلدون اختصاص داره به خار در کنار گل. میگه هر گلی که وجود داره ممکنه خاری هم داشته باشه. این ویدئوی آموزشی ممکنه یک مقدار نگاه فلسفی رو نسبت به این موضوع داشته باشه و در فلسفه وقتی وارد میشیم لزوما دنبال پاسخ نیستیم، دنبال فکر کردن. این به این معناست که آقای خسروانی یک سری ویژگی‌های مثبت دارد، یک سری ویژگی‌های منفی هم دارد. شما وقتی که گل رز رو به زیباییش مینازی، لذت میبری، کیف میکنی، باید پذیرای خارش هم باشی. نمیتونی بگی آقا من این خارش رو تمام بکنم این گل من بسیار زیبا بشه. کما اینکه زمانی که میریم میخوایم هدیه بدیم به یک شخص، گل فروش اولین کاری که میکنه همینه، ساقه گل رو عاری از خار میکنه و فقط گل میمونه. این کار در سطح زندگی لزوما درست نیست. ما همیشه نمیتونیم ویژگی‌های منفی اون کسانی که باشون در ارتباط هستیم رو حذف بکنیم، فقط ویژگی مثبتش بمونه. میتونیم همچین کاری بکنیم؟ اصلا ما توانایی این رو داریم که ویژگی منفی دیگران رو حذف بکنیم؟ توانایی این رو داریم که تشخیص بدیم این اصلا ویژگی منفی اون شخصه؟ ما توانایی این رو داریم که بگیم واقعا اون خاری که در اون ساقه گل رز وجود داره اون چقدر چیز بدیه؟ یعنی بد و خوب وجود اون خار یا بد و خوب وجود یک ویژگی در درون من رو چه کسی میخواد تشخیص بده؟ من زاده شدم بر حسب خلقت پروردگار. ما همه مخلوق پروردگاریم. من چه چیزی به سرم خورد که چنان اعتماد به نفسی پیدا کردم که برچسب بزنم به روی دیگران که تو این پوینتت منفیه، این مضره، این آسیبزاست، این زشته، این ایراد داره، این مثبت. کی میتونه این برچسب رو به یکی دیگه بزنه؟ کی میتونه این جایگاه رو برای خودش متصور باشه که بتونه برای یک فرد دیگری قضاوت بکنه، برای چیزی قضاوت بکنه که مخلوق پروردگاره؟ آیا این کار درسته؟ آیا اینی که من میگم این خصلت بدشه تشخیص من با توجه به جهان بینیم تا به این ساعت نیست؟ قطعا همینه. آیا این تشخیص من بر حسب گذر زمان نمیتونه تغییر بکنه؟ قطعا میتونه. پس خیلی مواظب باشیم که یک، قضاوت نکنیم. این که این گل خار داره، یعنی یک گل اینجا بود خاردار برش داشتید بردیدش این ذات هستیشه. کاکتوس میگه آقا جان من رو بپذیر، من نمیخوام تو هی لمس بکنی من رو. یه فاصله، یه حریمی باید حفظ بشه. این ذاتشه. ما نمیتونیم بگیم که مثلا این چه گل خوبیه، من راحت میتونم لمسش بکنم، من اینو بیشتر از اون دوست دارم. دوست دارم ایراد نداره،
ولی برچسب زدن ایراد داره. اینکه این گل بهتری نسبت به کاکتوس دقیقاً نشان دهنده اوج نادانی ماست. پس اینکه امیر آدم درونگراییه و خیلی دوست نداره که در اجتماع باشه و یه سری حریم خصوصی خودش رو حفظ میکنه، این به این معنا نیستش که امیر پسر بدیه. من به عنوان کسی که حریمم نزدیکتره، هر زمان که میخوام سلام کنم، خداحافظی کنم. بنابراین نمیتونی بگی خب این چقدر صمیمیه، این چقدر آدم خوبیه، این چقدر سرده. این که شما کدوم رو بیشتر میپسندید یک بحثه، این که شما کدوم رو دارید قضاوت میکنید و برچسب میزنید بحث دیگری است. ما توانایی برچسب زدن نداریم، اما تمام ما انسان ها مشابه تمام گل‌ها یه حریم شخصی داریم. حریم شخصی ما بر حسب یک دایره فرضی در دور ما کشیده شده. یعنی چی؟ یعنی برای بار اول که یک شخص رو میبینید، شما زمانی که با این فاصله دارید باهاش صحبت میکنید احساس آرامش داره، ولی وقتی که خیلی نزدیک میشید میبینید که طرف احساس راحتی نمیکنه و دیگه حرفاتون رو گوش نمیده. چرا؟ چون شما وارد حریم فرضی فیزیکی شدید. بنابراین هر کدوم از ما آدم ها یه حریم فرضی فیزیکی داریم و یکی از چیزایی که افراد موقع تست کردن انجام میدن وارد شدن تو حریم فیزیکی افراد. من میام علیرضا نازنینم و دست رو شونش میذارم، بهش یه مطلب توضیح میدم. این بچه ما افتخار داریم 16 سالشه، نوجوانترین پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روزه. با اینکه میدونم شخصا حریمش حریم بزرگیه، با توجه به شخصیتی که داره تشخیص من اینه که حریمش خیلی از بی این تاچ بودن خوشش نمیاد، ولی من این کارو میکنم ببینم رفتارش چیه، عکس العملش چیه، عصبی میشه، عصبی نمیشه، صحبتی میکنه، نقدی میکنه، باز تمرکزش رو حفظ کرده. بنابراین حریم فرضی ما هر کسی تسلط داشته باشه به عنوان یه ابزار میتونه ازش استفاده بکنه و هرچی انسان ها نسبت به همدیگه نزدیکتر میشن، حریم های فرضیشون هی نزدیک و نزدیکتر میشه. یعنی افراد رو وارد حریم فرضی جسمی خودشون میکنن. حالا حریم جسمی ما با افراد ابتدا ذهنی نه جسمی. ما با همدیگه ابتدا باید ذهنی ارتباط برقرار کنیم. حالا ما با اشیا هم همینطوره. من به این گل وقتی دست میزنم لذت میبرم، من ذهنی ابتدا با این نزدیک شدم، بعد میتونم جسمی نزدیکش بشم. پس هر کدوم از ما یک حریم فرضی فیزیکی داریم، دقیقا مثل یک خاری که توی گل هست و نزدیکش بشی چیکارت میکنه؟ آسیب بهت میزنه. اگر تایم رو دقت نکنید که شما هنوز از نظر ذهنی به فرد مد نظرتون نزدیک نشدید، دارید وارد حریم جسمی میشید، دارید کاملا خطا میکنید. دقیقاً این قانون زیبای طبیعت که خار در گل وجود داره رو نمیتونید رعایت کنید. بنابراین ابتدا ذهنی دو فرد به هم نزدیک میشن. پس ما برای حریم ذهنی خودمون هم یه سری محدودیت داریم. شما یه سوالی از من میپرسی که اومدی تو حریم فکری من، میبینی ناراحت میشه. دوباره کسایی که بازرسن از این ابزار جهت به هم ریختگی فرد استفاده میکنن. به یک مرتبه سوالاتی میپرسن که نباید بپرسن. اون سوال، اون حرف، اون جمله تو حریم شخصیشه، داره واردش میشه. حالا یه موقع از تو جایگاه شغلشه، کارش، یه موقع است نه توی رابطه دوستانه است، این داره زود این کار انجام میده. کجا داره میری؟ هنوز کیه منی که این سوال میپرسی؟ دارم عصبی میشم بچه‌ها، یه آبغن نیست. چرا تا اینجا بودی؟ چرا اونجا رفتی؟ چرا این کارو کردی؟ چرا اون کارو کردی؟ اصلا به شما چه ارتباط داره؟ ما اومدیم با همدیگه یک دوستی رو شروع کردیم، تو این فاصله حریم ذهنی و جسمی، این دقیقاً همون خاری که تو اون گل وجود داره آسیب بهت میزنه. و این دیگه تو ذات خلقت ها، یعنی همه ما آدم ها همینیم، هر کدوم یه خاری داریم، ولی خار ما معلوم نیست، ذهنیه، چه جسمیش باشه چه ذهنیش باشه. حریم ذهنی افراد رو بایستی رعایت بکنید. یه کار خیلی قشنگ میدونید چیه؟ هیچ موقع سوالهای بیخودی از دوستتون نپرسید، از افراد سوال بیخودی نپرسید. هر چی لازم باشه خود اون شخص توضیح میده.
مبین به سلامتی میخواد مهاجرت بکنه. کجا؟ نمیدونیم. چرا؟ چون به ما توضیح نداد. اگه دوست داشت به ما توضیح میداد. من فکر میکنم بورکینافاسو باشه. بچه امروز نیومده غیبتش کنیم. مبین یادت نره لایک کنی. خودش دوست داشته باشه توضیح میده، دوست نداشته باشه توضیح نمیده. سوال چی بایستی بپرسیم؟ من میخوام برم امروز مرخصی، به سرپرستتون هماهنگ بفرمایید به سلامت. کجا میری؟ به شما چه ارتباط داره؟ دوست داشته باشه توضیح میده، دوست نداشته باشه توضیح نمیده. این وارد شدن تو حریم دیگران یعنی برخورد دقیقاً مشابه همون محدودیت که در یه گل وجود داره. بنابراین حالا ذاتاً یه سری گلا حریمشون همیشه حفظ میشه. شما نمیتونی اون خمیرش رو تغییر بدی. شما نمیتونی کاکتوس رو به یه روزی برسونی که این بگی آقا مثل گل حسین یوسف میتونی لمسش بکنی. نمیتونی، این ذاتش همینه. ولی ما اشرف مخلوقاتیم، ما میتونیم. پس تو مرحله اول پذیرش. هر کسی رو تو هر شرایطی که میبینید اگه یک سری پوینت‌های منفی داره، یک سری پوینت‌های مثبت داره، باید پذیرشتون رو بالا ببرید. به عنوان موجودیت اون رو بپذیرید و اتفاقاً احترام بذارید. آریگاتو خوب معریخته. و این رو احترام متقابل ادامه بدهید به عنوان چی؟ یکی از مخلوقات خداوند. مخلوق خداونده. به کی هستی که داری میگه آدم بدیه، آدم خوبیه، آدم فلانیه، باهوشه، کمهوشه، بیهوشه، باهوشه؟ چقدر مثلا متناول شد. اینا نمیتونی این کارا رو بکنی. کی هستی تو؟ خودت نتیجه یک خلقتی که این پروردگار به توی لطفی داشته. تو بر حسب این لطف داری ظرفیت نشون میدی که نداری ظرفیتشو. یعنی میگی خدا به من بیخود اینو عطا کردی، این توانایی رو به من بیخود دادی، من ظرفیتشو نداشتم که بیام مخلوقاتت رو برچسب بزنم. این خیلی بده که ما ظرفیت یک چیز رو نداشته باشیم. بنابراین پذیرش، احترام گذاشتن و احترام مضاعف اولین رکنشه. رکن دوم، هر چی رو رشد شخصیتیتون بیشتر کار بکنید، پذیرای گونه‌های متفاوتی از طبیعت، گلا، انسان‌ها، اشیا، مخلوقات انسان‌ها و مخلوقات پروردگار میشید. یعنی وقتی که من تو مسیر رشد و کمال شخصیت باشم، من دیگه نمیتونم بگم از این چیز خوشم میاد، از این چیز بدم میاد، از این حیوان خوشم میاد، از این حیوان بدم میاد، از این آدم خوشم میاد، از این آدم بدم میاد. من میگم همه را دوست میدارم. و این یه مرحله خیلی سختیه که ما انسان‌ها باید تو مسیرش باشیم که بهش برسیم، که ما دیگه از همه چی خوشمون بیاد. خیلی سخته ها. اینها گفتنش ساده است. برای خود من دکترم، حالا میگم نمک نخور، خودم میخورم. برای خود من هنوز به این مرحله نرسیدم که بتونم بگم که آقا من همه را پذیرا هستم. با اینکه میزان رضایت کسانی که افتخار داریم خدمتشون هستیم بسیار بالاست، همون میزان نارضایتی که بسیار بسیار نسبت به بنچمارک صنعت آموزش، بنچمارک تمام صنایع بسیار پایینه، باز همون هم گاه من رو ناراحت میکنه که میگم چرا نتونستی این کار رو بکنی و چرا او داره این کار رو با تو میکنه، چرا این حرف رو داره میزنه و من هنوز خودم تو مسیر رشدم. همین که میدانم که نمیدانم، همین که میدانم که اشتباه میکنم، باز خودش خیلی به هزینه که ندونم که نادونم و ندونم که اشتباه میکنم. بنابراین من باید به اونجا برسم که با تمام تیپ آدم همکار بتونم کار کنم، با تمام انسان‌ها بتونم همکاری کنم، همیاری کنم، کار تیمی انجام بدم، کار محله انجام بدم، کار کشوری انجام بدم، کار کره زمین انجام بدم. میگه جهان شده یه دهکده کوچک در عصر اطلاعات. ارتباطات باید پذیرشمون رو بیشتر کنه. در حال حاضر داره بدتر میکنه. تو فضای مجازی آن چیزی که صورت نمیگیره پذیرش. اصلا من نمیدونم مردم وقتشون و تایمشون و اینترنتشون از کجا اینقدر ارزون میگیرن که اینقدر بیکاره، چیزی که دوست نداره رو فالو میکنه و این میاد پوینت منفی میذاره. تو همه پیجا، تو تمام اصناف، تو تمام حرفه و رشته‌ها وجود داره. این ببین هی داره پسرفت میکنه. تو کی هستی که داری مثلا نقد میکنی؟ تو کی هستی که داری برچسب میزنی؟ این
بر حسب دانش، تجربه، مهارت، آگاهی، مجوزها و گریجویت هایی که صورت گرفته داره مسیرش رو طی میکنه. شما رو نیاز نداشت که. نقد کردن چارچوب داره، ادب داره، احترام داره، مطابق طبیعته. شما نمیتونی به یک مرتبه با شخصی آشنا شدی پیرو اینکه دوستت بیای از چارچوب ادب خارج بشی، تو حریم ذهنیش وارد بشی، تو حریم جسمیش وارد بشی. نمیتونی این کارا رو بکنی. طبیعت به تو اجازه نمیده. چرا؟ چون میگه هر گلی یه خاری داره. پس هم خوبیه هم بدی. و این پذیرشه به مرحله پختگی برسه دیگه ناراحتی نداره. میگه آقای خسروانی این ویژگی مثبت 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 رو داره، این منفی این منفی این منفی هم داره، ولی وقتی تو کف ترازو میذارمش مثبتاش به منفیش میچربه. پس این شرکت خوبیه، فضای خوبی داریم، خواهر برادر همدیگه هستیم، دوستیم با همدیگه. خب پس این خوبه، جای بسیار عالیه، داریم لذت میبریم. این دیگه باید بچربه دیگه. خودت باید ارزیابی کنی، ولی خودت با توجه به دانش فعلیت داری میسنجی ها. فکر نکنی الان علامه دهری همه چی رو میدونی ها. تو هر لحظه برچسبت و متغیرهات و ارزیابیهات فرق میکنه. این که من بگم که مثلا اون گل کاکتوس خیلی بهتره نسبت به گل رز، این شناخت من تا به این ساعته. بعد از یک گذر زمان اگر تغییر دیدگاه من به این گونه باشه که رز بهتره تا کاکتوس، عجب اشتباهی میکردم، ممکنه نشان دهنده رشد باشه ولی لزوما رشد صورت نگیره. رشد چه زمانی صورت میگیره؟ آفرین، نتیجه لگد کردن ها مشخص شد. زمانی که هم بگی رز خوبه هم کاکتوس خوبه. نه اینکه بگی آقا من تازه فهمیدم مثلا فلان شخص که باش دوست بودم به درد نمیخورد، این یکی خوبه. رشد وقتی صورت میگیره که بگی هم اون خوب بود هم این خوبه. و این دوباره مکمل بحث ازدواجه. تو باید خوب خودت رو پیدا کنی. ای خوب من، تو نمیتونی بهترین خوب رو پیدا کنی، تو باید خوب خودت رو پیدا کنی. و تا زمانی که به اون مرحله از پختگی نرسیدید که متغیرهای درستی جهت ارزیابی افراد در ذهن داشته باشید، عجله نکنید. هر کی هر سوالی داره بپرسه، پیرامون موضوع جمع‌بندی بکنیم و از حضور حضار با توجه به اینکه ساعت اضافه کاری شده و من استرس گرفتم بحث و جمع‌بندی کنیم. هر کی هر سوالی داره، تجربه‌ای داره. این موضوع حقیقتا خود من رو توی زندگی خیلی هم خوشحال میکنه هم ناراحت میکنه. چون من در طول دوران زندگی که کردم تا به امروز دائم تلاش کردم که، معمولا میگن اون 5 نفری که نزدیکت هستن اون 5 نفر خیلی تعیین کنندن توی زندگیت. دائم تلاش کردم که هم خودم بهبود پیدا کنم، هم 5 نفر اول زندگیم رو بهبود ببخشم. هم خوشحالم از این موضوع هم ناراحتم. چرا خوشحالم؟ به خاطر اینکه نگاه میکنم میبینم 5 نفری که در کنارم هستن، خب با توجه به متغیرهایی که تا به این ساعت بهشون رسیدم میگم 5 نفر پخته تر یا آگاه تر یا. ولی از این بابت ناراحتم که چرا دوست من، چرا همراه من، چرا همکار من، چرا شریک من توی برهه‌ای که ما هم وضع بودیم، همراه بودیم، هم یار بودیم، چرا الان اون مونده و این جدایی صورت گرفته. این به این معنی نیستش که من اومدم بالا اونا موندن، اون ممکنه اونا رفتن بالا من موندم پایین، ولی دیگه این همخوانیه وجود نداره. ما اگر یه زمانی دیگه تیغ نداشتیم برای هم، الان دوباره برای هم دیگه تیغ داریم. یه فاصله ای رو داریم. اگه قدیم 11 شب زنگ می‌زدیم مثلا پاسخشو میدادم، الان دیگه پاسخ نمیدم. باید تایم اداری باشه که تایم اداری هم پای بورس هم در هیچ وقت پاسخ نمیدم. این ناراحت کننده میشه که یه زمانی این فاصله و حریم کم بوده ولی فاصله زیاد شده. ولی از طرفی هم خوشحال کننده است چون من دیگه پذیرای همه مدل هستم. یعنی پذیرا هستم. آیا پذیرا میشوی؟ آیا پذیرا هستم ولی با حریم شخصی، با یک خار ذهنی و جسمی بله پذیرا هستم. سالی 1 بار در حد نیم ساعت بسیار هم عالیه، ولی دیگه بیشتر پذیرا نیستم. آیا حالا شما بفرمایید که
این رو دارید یا ندارید که قطعا دارید. تک تکتون حریم شخصی دارید، ذهنی دارید، جسمی دارید. بعضیاتون دوست ندارید اصلا راجع به سری مسائل صحبت بکنید. و آیا به نظر شما نداشتن خار با یک فرد، یعنی نداشتن هیچ حریمی، هیچ چیزی بالاخره خوبه؟ به نظر شما بده؟ این کار میتونه آسیبزا باشه یا آسیبزا نباشه؟ نظرتون رو بگید و من هم یه چیز خیلی خیلی قشنگ به ذهنم رسید بهتون بگم. خب با توجه به اینکه هیچ نظری ندارید این چیز قشنگ رو میگم. بگید کی نظر داره؟ سهیل بگو. در جهت افزایش حقوق صحبت کن. سلام من دکتر، چیزی که حالا تجربه شخصی خود منه و حالا اون چیزی که شما فرمودین اون پختگیه، به قول شما زمانیه که بپذیری، یعنی اول بپذیری و بعدش بگی که خب حالا هر کسی مخلوق خداونده و این ویژگی‌ها وجود داره. ولی به اون نقطه‌ای که میرسین که دیگه به قول شما اون خارا کنار میره علنا خودخواسته دیگه، یعنی فرض کنیم همون گله خودش میخواد که خاری نداشته باشه که بشه بهش نزدیک شد. فکر میکنم مثلا اونجا خب وقتی که شما خودت این کار رو انجام میدی و بعد آسیب میبینی ازش، بعداً اون خاری که دوباره خودت برای خودت ایجاد میکنی این بار خیلی ضخیم‌تر و عجیب‌تر میشه و این باعث میشه که خودت بیشتر آسیب میبینی. یعنی مثلا گاهی اوقات، حالا شخص خود من میگم، شاید این کارو کردم که بیام این حریمه رو حفظ کنم به خاطر تجربه‌ای که قبلا داشتم و حالا این باعث شده که خودم دارم از اون خاره آسیب میبینم، چون انقدر بزرگ شده که دیگه ذهنمو درگیر کرده یا وجودمو کلا درگیر کرده. واقعیت هنوزم هیچ راهکاری واسش پیدا نکردم که چجوری اینو هندلش کنم که نه آسیب ببینم، نه اینکه خودم به خودم آسیب بزنم، نه که کسی بتونه بهم آسیب بزنه. این حریمه کجا درسته خیلی فکر می‌کنم مسئله سختی واقعا. آفرین. شما دفترچه بیمه داری، یه روز بیا پیش من قرص آمپولشو برات می‌ریزم اوکیش. ولی سوال میدونی خوبیه این چیه؟ خوبیش اینه که اون جایی که ما همه محدودیتامون رو میزنیم کنار، با کمال اخلاص و صداقت با یکی روبرو میشیم، به فرض اینکه دیگه هیچ محدودیتی نداریم و کمال صداقت رو داریم و اون فرد تجربه میکنیم، به یه چیز خیلی مهم میرسیم. اگه گفتید به اون چیز چیه؟ اوج صمیمیت، اوج رفاقت، اوج صداقت یه چیزیه. اگه گفتید چیه؟ عشق. تو چارچوب صحبت‌های سهیل به چی میرسید اوجش؟ وقتی میگه من صادق بودم آسیب بهم زد، به چی رسید؟ تکلیفش معلوم شد. شما با یک شخصی 60 سال زندگی میکنی، من داشتم سکته میکردم به لحظه 60 سال زندگی میکنی، بعد با سیاست و با یه حریم شخصی، در صورتی که اون حریم رو اگر شکونده بودی سال اول تکلیفت معلوم شده بود حذفش کرده بودی. بنابراین اوج صداقت و از بین بردن حریم ممکنه منجر به آسیب ما بشه، اما یه دستاورد بزرگ داره. چیه؟ تکلیفم با این فرد معلوم شد. همین که تکلیف من با این فرد معلوم شد، این یه دستاوردیه که انسان قدرش رو نمیدونه، فقط آسیبه رو داره میبینه. دقیقا مشابه همون زمانی که ما 80 تا سهم بررسی میکنیم میگیم مرتهید نیست، اون 80 تا 79 تاش منفی میخوره، نمیگه چه خوب شد گفتی مرتهید نیست. اون یه دونه که سود کرده میگه تو گفتی مرتهید نیست، این روش کرد. اونجایی که پدر مادر دوست رفیق آشنا میگه این کارو نکن، نمی کنی، مزیتش رو یا عدم آسیبش رو نمیبینی و قدرش هم نمیدونی. فقط اون چیزی که بهت آسیب زده، اون چیزی که تو لحظه واقعا به دست آوردی رو داری میبینی. در نتیجه اوج صداقت و از بین بردن تمام حریم ها با این که آسیب میتونه بزنه، چون دیگه تیغی وجود نداره که به اون آسیب بزنه، وقتی اوج صداقت صورت بگیره دیگه حریمی وجود نداره که. بنابراین اوج صداقت تعیین تکلیف کردنه. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه، به هر آنچه که دوست دارید برسید، زیر سایه پروردگار حق خوشحال و خندان و شاد باشید. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار. نظراتتون رو بفرستید،
با جون و دل گوش میدیم عزیزمید.